Hi everyone, this is نگین سلطانی. Welcome back to English Skills channel. سلام به همه دوستان، من نگین سلطانی هستم. خیلی خوش اومدید به کانال مهارت زبان انگلیسی. ما توی این کانال به صورت روتین داریم آموزش زبان انگلیسی رو آپلود میکنیم. اگه که تو علاقه‌مند به یادگیری زبان انگلیسی هستی، حتما کانال ما رو سابسکرایب بکن، زنگوله بغلش هم انتخاب بکن تا به محض اینکه ما ویدیو جدید رو آپلود کردیم واسط پیام بیاد و بیای ویدیو ما رو ببینید. راستی یادت نره ویدیو رو برای دوستات که علاقه‌مند به یادگیری زبان انگلیسی هم هستن بفرستی. خب بریم سراغ درسمون. خب دوستان، قبل از هر چیزی من بگم که ما 2 تا ویدیو داریم در مورد حروف اضافه. یه ویدیو همین ویدیویی هستش که الان داریم روش بحث میکنیم در مورد حرف اضافه این و آن. یه ویدیو دیگه هم خواهیم داشت در مورد 2 تا حرف اضافه دیگه. پس بهتون توصیه میکنم اون ویدیو رو هم از دست ندید. خیلی خب، حالا بریم سراغ این ویدیو و حرف اضافه in and on. Preposition of place, in and on. Preposition of place. Preposition یعنی حرف اضافه. Place یعنی مکان. In and on. دو تا حرف اضافه in و on. میریم بررسی بکنیم ببینیم که چجوری هستش. The school is at فاطمه Street. Okay, this is wrong. The school is at فاطمه Street. میگه که مدرسه is at فاطمه Street. در خیابون فاطمیه. اینجا صحبتمون روی حرف اضافه است. The school is on فاطمه Street. Okay? is on فاطمه Street. پس on درسته. The school is on فاطمه Street. جمله بعدی. They live in مطهری. This is wrong. They live at مطهری. اونها توی مطهری زندگی میکنن. با حرف اضافه at درسته. Okay? The museum is on the city. The museum is on the city. The museum is in the city. In the city is correct. In the city درسته. The museum یعنی موزه. Is in the city. موزه در داخل شهره. The museum is in the city. الان ممکنه که فکر کنید خب خیلی این در واقع گیج کننده است، سردرگم بشید و بگید که چجوری ما میتونیم اینا رو تشخیص بدیم. من توی این ویدیو یه سری اصول رو بهتون میگم و بهتون میگم که چجوری میتونید تشخیص بدید و استفاده بکنید. همه حرفای اضافه ممکنه با یه لغت بیاد ولی توی جمله معنیش تغییر بکنه. مثل این مثالایی که براتون میزنم. Am I at the car؟ Am I at the car؟ at the car یعنی در واقع کنار بودن، اون پوزیشنی که هست. Am I at the car؟ من کنار در واقع ماشین هستم. جمله بعدی. Am I in the car؟ Am I in the car؟ من داخل ماشین هستم. و جمله بعدی. Am I on the car؟ Am I on the car؟ یعنی آیا من روی ماشین هستم؟ خب پس دیدید که معنی‌ها تغییر میکنه. با توجه به حرف اضافه‌ای که میاد معنی‌ها تغییر میکنه. بهترین راه اینه که حروف اضافه رو توی یک گروه یا عبارت به خاطر بسپاریم. یادگیری از این طریق باعث میشه که ما کمتر اشتباه بکنیم. این که بدونیم توی هر عبارت از چه حرف اضافه استفاده بکنیم. و راه بعدیش اینه که ببینیم نیتیوا، اونایی که زبانشون زبان مادریشون زبان انگلیسی هست، ببینیم اونا چجوری استفاده میکنن. اوکی؟ خب توی در واقع عبارت ها مثل چی؟ In the morning میخوایم بگیم در صبح. In the morning با حرف اضافه این میاد. میخوایم بگیم در شب. At night یعنی در شب. میخوایم بگیم که بستگی داره مثلا به یه چیزی. It depends on something. bستگی داره به یه چیزی که میخوایم بگیم. It depends on بستگی داره به. He's keen on football. یعنی چی؟ keen یعنی در واقع keen که اینجا هست یعنی طرفدار، مشتاق. He's keen on football یعنی اون طرفدار مشتاق فوتباله. اوکی؟ پس این عبارت هایی بود که اگر اینا رو یاد بگیریم و تو ذهنمون باشه میدونیم با چه حرف اضافه‌ای میاد. یکی از راهاییه که میتونیم حرف اضافه رو تشخیص بدیم. راه بعد اینه که ببینیم نیتیوا چجوری صحبت میکنن و توی چه عبارتهایی با کدوم کلمات چه حرف اضافه هایی رو میارن.
حرف اضافه in within inside the edges within inside the edges یعنی چی؟ یعنی حرف اضافه این وقتی میاد که ما بخوایم بگیم که داخل یه چیزی اوکی within داخل or inside the edges یعنی یه چیزی که لبه داره داخل اون اوکی حرف اضافه اینو با اینا بیاریم. حالا ببینیم مثالش چی میشه. مثالش میشه I've got the key in my pocket. I've got the key in my pocket. I've got the key in my pocket. یعنی اینکه در واقع کلید رو داخل جیبم گذاشتم. I've got the key in my pocket. In my pocket. داخل جیب. In my pocket. کلید رو داخل جیب گذاشتم. مثال بعدی میشه که There is some milk in the fridge. There is some milk in the fridge. There is some milk. Some milk یعنی مقداری شیر. Milk یعنی شیر. In the fridge. In the fridge. یعنی چی؟ In the یعنی داخل fridge یعنی چی؟ یعنی یخچال. مقداری شیر داخل یخچال است. There is some milk in the fridge. مثال بعدی She left it in the top drawer. She left it in the top drawer. یعنی چی؟ یعنی اون گذاشتش اون چیزو حالا یه چیزی رو in the top drawer. In the top drawer. In the top. In the داخل top drawer. Top drawer یعنی اون دراوری که بالاترین دراور اولین دراور تاپ دراور اونی که بالاتر از همه قرار داره. بچه تلفظ دراور میشه دراور اوکی ای ها را آخرش در واقع خیلی خفیف تلفظ میشه تاپ دراور اوکی. مثال بعدی There is nothing left in my cup. There is nothing left in my cup. There is nothing left in my cup. میگه که هیچی توی در واقع فنجونم نمونده. کاپ یعنی فنجون. There is nothing یعنی هیچی left in my cup توی در واقع لیوان من نمونده. توی فنجون من نمونده. کاپ لیوان یا فنجون. اوکی پس گفتیم که این کجاها استفاده میشه؟ within یعنی داخل یا اون چیزایی که لبه داره داخلشون. مثلا کاپ فنجون لبه داره ما میتونیم داخلش رو ببینیم پس within داخله اوکی. در این موارد ما از این استفاده میکنیم. خب حالا بریم سراغ این توی قسمت های بعدی که استفاده میشه. این buildings and rooms. buildings and rooms. building یعنی ساختمون ها و rooms یعنی اتاق ها. پس توی جمله هایی که اشاره داره به ساختمون ها و اتاق ها ما باز از حرف اضافه این استفاده میکنیم. مثالش چی میشه؟ این در واقع میگه که Can you take a seat in the waiting room please? Can you take a seat in the waiting room please? Can you take a seat in the waiting room? waiting room یعنی اتاق انتظار. Can you take a seat in the waiting room? waiting room یعنی اون روم هستش که گفتیم. please هم که یعنی لطفاً. میگه که میتونید توی اتاق انتظار منتظر باشید لطفاً. اوکی پس waiting room اون رومیه که با حرف اضافه این میاد. اوکی مثال بعدی میگه که I left my bag in your office. I left my bag in your office. office یعنی دفتر. I've left my bag in your office. من کیف خودم رو داخل آفیس شما داخل دفتر شما جا گذاشتم. In your office building در واقع اون ساختمونه. I've left my bag in your office. من کیفم رو توی آفیس شما توی دفتر شما جا گذاشتم. بریم مثال بعدی. بچه مثال بعدی در مورد یه فضایی هستش که دور ما رو احاطه کرده. اوکی؟ مثالش Why don't we have a picnic in the park? Why don't we have a picnic in the park? In the park داخل پارک. پارک یه فضایی که اطراف ما رو
پوشونده. Why don't we have a picnic in the park؟ چرا ما توی پارک، در واقع پیکنیک یعنی همون بیرون رفتن، پیکنیک رفتنه. اوکی. Why don't we have a picnic in the park؟ چرا ما تفریح توی پارک نداریم؟ چرا نمیریم تفریح توی پارک؟ اوکی. خب این توی در واقع یه سری جاهای دیگه هم استفاده میشه. این areas, regions, cities, town. اوکی. تو کدوم قسمت ها استفاده میشه؟ وقتی که ما توی جملهمون areas داریم، مناطق مختلفی داریم، city داریم، شهر داریم، town داریم. اوکی. توی این جور مواقع هم ما از این استفاده میکنیم. مثالاش چیه؟ I'm filming this video in Tehran. I'm filming this video in Tehran. من این ویدیو رو توی تهران دارم میگیرم. اوکی. I'm filming this video. این ویدیو رو in تهران، توی تهران دارم میگیرم. cities. اوکی. town. توی تهران. I grow up in Shirvan. I grow up in Shirvan. من توی شیروان بزرگ شدم. I grow up in Shirvan. من توی شیروان بزرگ شدم. Cities. Okay? Or town. Okay. و بریم سراغ مثالای بعدی. Shirvan is a small city in the Khorasan. Shirvan is a small city in the Khorasan. Shirvan is a small city. City. Okay? In the Khorasan. در خراسان. شیروان شهر کوچیکیه توی خراسان. این در خراسان. پس حرف اضافه این اومده. We are going for a drive in the country. برای رانندگی میریم اطراف شهر. Country اینجا یعنی اطراف شهر. به معنی کشور پس نیست. اطراف شهر. Lots of people were swimming in the lake. Lots of people were swimming in the lake. Lots of people یعنی تعداد زیادی از مردم، آدما were swimming in the lake. توی دریاچه شنا می‌کردن. Swimming in the lake توی دریاچه شنا می‌کردن. lake دریاچه. اوکی؟ خب مورد استفاده بعدی که از این داریم توی groups of people هستش. groups of people یعنی یک گروهی از مردم. خب حالا مثالشو ببینیم. She works in the finance team. She works in the finance team. She works یعنی کار میکنه. In the finance team. Finance team یعنی چی؟ یعنی تیم مالی. اوکی؟ تیم مالی. پس تیم مالی finance team groups of people یک گروهی از مردمه. پس از حرف اضافه این استفاده میکنیم. In the finance team توی تیم مالی. مثال بعدی. He's got selected to play in the national team. He's got selected to play in the national team. He's got selected. Selected یعنی انتخاب شد. اون انتخاب شد to play که بازی بکنه in the national team. توی تیم ملی. National team groups of people یک گروهی از آدما هستن که اونم انتخاب شده که بازی بکنه in the national team. توی تیم ملی. خب مثال بعدی. بچه‌ها این دوتا در واقع دوتا مثال داریم که این دوتا مثال استثناء هستن. خب توی این دوتا مثال ما از آن استفاده میکنیم. He's on the board. He's on the board. board اینجا به معنی در واقع هیئت مدیره هستش. هیئت مدیره به معنی برد تخت برد و اینا نیست. به معنی یکی از معنیاش هیئت مدیره است. He's on the board. اون جزء تیم هیئت مدیره است. برد یه تیم دیگه، در واقع یه تیم هیئت مدیره است. منتها استثناء با حرف اضافه on the board استفاده می‌کنیم. با حرف اضافه این استفاده نمی‌کنیم. با اینکه groups of people هستن ولی حرف اضافهشون میشه on. و جمله بعدی هم همینه. There's on the committee. There's on the committee یعنی اونها توی کمیته هستن، توی در واقع کمیسیونن. اوکی؟ کمیته یا کمیسیون. There's on the committee. با اینکه در واقع کمیته هم اون کمیته یا کمیسیون هم در واقع مجلس یا هر چی شامل groups of people میشه ولی این هم جزء استثناءات با حرف اضافه on میاد. There's on.
پس برای اینم این به کار نمیبریم، آن به کار میبریم. این دوتا جزء استثناءات بود که ما از حرف اضافه آن استفاده میکردیم. یادتون باشه. خب مورد استفاده دیگه این توی لیکویدز هستش. لیکویدز یعنی چی؟ یعنی مایعات. وقتی که پس جملمون مایعات باشه ما از حرف اضافه این استفاده میکنیم. حالا ببینیم مثالش چی میشه. مثالش میشه این: Careful, there's a lot of chili in that sauce. There's a lot of chili in that sauce. Careful یعنی مراقب باش. There's a lot of chili. There's a lot of chili. chili یعنی فلفل. There's a lot of chili یعنی مقدار زیادی فلفل. In that sauce. In that sauce یعنی داخل این سس مقدار زیادی فلفل هستش. اوکی؟ سس مایه است و ما براش این that sauce استفاده میکنیم توی این، در واقع توی اون سس. مثال بعدی میشه There's a lot of sugar in soft drinks. There's a lot of sugar in soft drinks. There's a lot of sugar یعنی وجود داره a lot of مقدار زیادی sugar یعنی شکر یعنی قند. اوکی؟ این soft drinks. soft drinks یعنی توی soft drinks یعنی نوشابه های نوشیدنی های بدون الکل، مثلا نوشابه. اوکی؟ There's a lot of sugar in soft drinks یعنی اینکه مقدار زیادی قند توی نوشیدنی های غیر الکلی یا نوشابه وجود داره. پس نوشابه soft drinks نوشیدنی غیر الکلی یا نوشابه مایع هستش. ما براش از چی استفاده میکنیم؟ از حرف اضافه این. اوکی؟ مثال بعدی Do you have milk in your coffee? Do you have milk in your coffee? Do you have milk? milk یعنی شیر. In your coffee توی قهوه‌تون. کافی یعنی قهوه و مایع هستش. ما از چیز استفاده میکنیم؟ از حرف اضافه این. Do you have milk in your coffee؟ یعنی که توی قهوه‌تون شیر دارید. و بریم سراغ حرف اضافه آن. My phone is on the table. My phone is on the table. On the table یه سطح صافه دیگه. میگه که تلفن من، گوشی من is on the table. روی در واقع میزه. On the table یه سطح surface، یه سطح صافیه. پس ما از حرف اضافه on استفاده میکنیم. مثال بعدی We live on the fourth floor. We live on the fourth floor. We live on the fourth floor میگه که ما توی طبقه 4 زندگی میکنیم. اوکی؟ یه سطحیه. fourth floor یعنی طبقه 4 یه سطحیه. We live on the on از حرف اضافه on استفاده میکنیم. مثال بعدی Can you write it on that piece of paper? Can you write it on that piece of paper? Can you write it? اوکی؟ میتونی بنویسی اونا on that piece of paper. On that piece of paper از حرف اضافه on استفاده میکنیم و that piece of paper روی این تکه کاغذ. اوکی؟ تکه کاغذ یه surface، یه سطح صافه. Can you write it on that piece of paper؟ میگه که میتونی اونا بنویسی توی یه تکه کاغذ. piece of paper. اوکی؟ از حرف اضافه on استفاده میکنیم. و مثال بعدی He's split ice cream on his new jumper. He's split ice cream on his new jumper. He's split ice cream. Split ice cream یعنی که ریختن. ice cream یعنی بستنی. split یعنی ریختن. He's split ice cream اون بستنی رو ریخت on his new jumper. On his new jumper. jumper یعنی new jumper یعنی لباس نو، آستین لباس نوش مثلا. اوکی؟ پس He's split ice cream on his new jumper. اون بستنی رو روی در واقع لباس نوش ریختش. His new jumper در واقع یه surface، یه سطح و بستنی رو ریخته روی اون. پس از حرف اضافه آن استفاده میکنیم. حالا آن ما از آن استفاده میکنیم که یا flat surface like roads and streets. flat surface روی یه سطوح صاف مثل چیا؟ مثل roads جاده ها و streets و خیابان ها. حالا ببینیم مثالش چیه. The supermarket is on the corner of مطهری street. The supermarket is
on the corner of مطهری استریت. میگه که سوپرمارکت توی اون گوشه خیابون مطهری هستش. on the corner of مطهری استریت. پس استریت هستش، مطهری استریت. ما از حرف اضافه آن استفاده میکنیم. و توی حال روز هم همینه دیگه. توی جاده هم بخوایم مثال داشته باشیم از حرف اضافه آن استفاده میکنیم. حالا حرف اضافه آن دوباره توی کجاها میاد؟ oceans, rivers and lakes. توی اقیانوس ها، رودخونه ها و دریاچه ها. اگه توی مثالمون باشه ما از حرف اضافه آن استفاده میکنیم. What's that on the water? What's that on the water? اون چیه که روی سطح آبه؟ What's that on the water? چی رو سطح آبه؟ خب آب کجاست؟ توی اقیانوسه یا توی در واقع رودخونه است یا توی دریاچه است. What's that on the water? اون چیه روی سطح آبه؟ خب اینم از این درس. امیدوارم که استفاده برده باشید. منتظر ویدیو بعدی ما باشید. ویدیو بعدیمون در مورد حرف اضافه at and by اگر که اشتباه نکنم در مورد این دوتا حرف اضافه است که اونا رو هم بهتون میگیم که توی چه مواردی ما میتونیم از این دو حرف اضافه استفاده بکنیم. و اینکه حمایت از ما هم لطفا یادتون نره. در واقع ویدیومون رو لایک بکنید، شیر بکنید با دوستاتون و کامنت هم حتما برامون بذارید. ما کامنتاتون رو حتما میخونیم و اینکه کامنتاتون به ما انرژی میده. Have a good time, take care and bye.